تا به حال براتون پیش اومده که بخواین یک پاپوشی رو برای هر سایزی ببافین؟ امروز میخوام بهتون نشون بدم که به چه صورتی این کار رو انجام بدین. سایز کوچیک، سایز بزرگ. نحوه سایز بندی در طول آموزش گفته شده. پس بهتره که یک بار آموزش رو با دقت نگاه کنید، نکاتش رو بنویسید، بعد شروع به بافت کنید که بهترین نتیجه رو از کارتون بگیرین. بافت این پاپوش از قسمت جلوی کار هست. ما 4 تا زنجیره میزنیم و کار رو گرد میکنیم. داخل حلقه‌ای که ایجاد کردیم شروع به بافت میکنیم. خب پس 4 تا زنجیرمون رو میزنیم. 1 2 3 و 4. آخرین زنجیره رو به اولین زنجیره با پایه بست اتصال میدیم تا حلقمون شکل بگیره. داخل حلقمون رو باید با بافت پایه بلند پر کنیم. پس برای شروع کار 3 تا زنجیره میزنیم. 2 3. این 3 زنجیره معادل با یک پایه بلند هست. حالا میایم داخل حلقمون رو به این صورت بافت پایه بلند میزنیم. 10 تا پایه بلند داخل حلقه میزنیم. وقتی میگیم 10 تا پایه بلند یعنی اون 3 زنجیره هم جزو پایه بلند هامون حساب میشه. 1 2 3 4. خب من ببینید پایه بلند ها رو زدم. 9 تا پایه بلند بافتم، 3 تا زنجیره برای شروع کار که مجموعش شده 10 تا پایه. آخرین پایه بلند رو که بافتیم میایم به 3 زنجیره شروع کار روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدیم. 1 2 3. خب این میشه رج اول بافت. برای رج دوم پایه های ما 2 برابر میشن، یعنی روی هر پایه بلند رو 2 تا میبافیم، 2 تا پایه کنار هم که مجموعش توی رج دوم میشه 20 تا پایه بلند. 1 2 3. کنار 3 زنجیره یه پایه بلند میبافیم که میشه 2 تا پایه بلند در یک پایه. دوباره روی پایه بعدی که اینجا هست 2 تا پایه بلند کنار هم. 1 2. روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند کنار هم. تا انتهای رج ما به این صورت میبافیم. خب رج دوم که تکمیل شد، آخرین پایه بلند رو میایم به 3 زنجیره شروع کار روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدیم به این صورت. این میشه رج دوم ما. برای رج سوم ما یکی در میون افزایش میدیم، یعنی 3 تا زنجیره میزنیم که میشه یک پایه. میایم روی پایه بلند بعدی 2 تا پایه جفت میبافیم. 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم که میشه یک پایه جفت. قسمت رو اشتباه گفتم. خب دوباره روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند، پایه بعدی یه دونه پایه جفت. 1 2. یعنی ما روی پایه هامون رو یه دونه پایه بلند میبافیم، پایه بعدی رو 2 تا کنار هم میزنیم، یه دونه تکی، پایه بعدی یه دونه جفت تا انتهای رج. آخرین پایه‌ای که ما باید داشته باشیم از اینجا باید پایه جفت باشه، چون شروع رج رو با 3 زنجیره زدیم و یک پایه بلند محسوب میشه. پس انتهای رج باید با پایه جفت تکمیل بشه. خب ببینید من این رج رو تکمیل کردم. آخرین پایه جفت هست. حالا دوباره میام کارم رو به 3 زنجیره روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدم. ما یه رج دیگه باید ببافیم، بعد حدود 2 الی حالا 3 رج 4 رج دیگه با توجه به اندازه پا ساده بافی انجام میدیم، یعنی افزایش نمیدیم. این رج رو میخوایم ببافیم افزایش داریم. برای شروع کار 3 تا زنجیره میزنیم که معادل با یک پایه بلند هست. اینجا به پایه بلندهای تکی ما یه دونه اضافه میشه. ما رج قبل یه دونه تک میبافتیم، یه دونه جفت. اینجا 2 تا تک میبافیم، یه دونه جفت. این 3 تا گفتیم یک پایه حساب میشه. میام روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه تکی میبافم، بعدی رو جفت میبافم، یعنی 2 تا پایه کنار هم. 1 و 2. 2 تا پایه به صورت تک. 1 2. یه دونه جفت. 1 و 2.
این رج به این صورت تکمیل میشه. آخرین پایه‌ای که باید داشته باشیم و ببافین یه دونه پایه جفت هست. خب ببینید این رج تکمیل شد. ما کار رو به 3 زنجیره اتصال میدیم. این میشه بافت قسمت جلویی پاپوش. قبل از اینکه ادامه آموزش رو بهتون بگم، اگر تا اینجا از روند آموزش راضی بودین این پست رو برام لایک کنید. ما باید 2 رج دیگه به صورت بافت ساده بافی انجام بدیم، یعنی روی تمام پایه هامون رو یه دونه بافت بزنیم، دیگه افزایش نداریم. خب 3 تا زنجیره رو میزنیم، میایم روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند، پایه بعدی یه دونه پایه بلند، یعنی روی هر پایه رو یه دونه بافت میزنیم. به انتهای رج که رسیدیم به 3 زنجیره اتصال میدین، دوباره 3 زنجیره دیگه میزنید و این رجی که داریم میبافیم رو دوباره تکرار میکنیم. این 2 رج رو ببافیم تا نحوه سایز بندی رو بهتون بگم. خب ببینید من این قسمت رو بافتم. حالا اینجا رو به دقت گوش کنید، من میخوام سایز بندی رو براتون توضیح بدم. الان این قسمتی که ما اینجا بافتیم برای سایز 37, 38, 39 و 40 مناسب هست. خب یعنی شما برای شروع کار 10 تا پایه بلند داخل حلقه میزنید طبق آموزش تا این قسمت رو میبافین و این برای سایز 37 تا 40 مناسبه. حالا برای سایز 30 تا 36 شما داخل حلقه رو باید با 7 تا پایه پر کنید. بعد مابقی آموزش طبق این چیزایی که بهتون یاد دادم، مهم قسمت اول کار هست که برای سایز 30 تا 36 باید 7 تا پایه بلند داخل حلقه خورده بشه. خب این میشه سایز بندی برای از سایز 30 تا 40 رو من بهتون گفتم. حالا برای نوزاد ما داخل حلقمون رو داخل این قسمت رو با 5 تا پایه پر میکنیم. رج بعد میشه 10 تا. بعد این قسمت یه رج افزایش دیگه داریم، بعد یک رج بدون افزایش، یعنی ساده بافی کار. این 2 رجی که ما اینجا بافتیم برای نوزاد برای این سایز یه رج کافیه. بعد مدل رو شروع میکنیم. پس شما اگر آموزش رو ببینید میتونید برای هر سایزی ببافین این طرح رو. مهم قسمت شروع کار هست که بدونید باید چند تا پایه رو داخل حلقه ایجاد کنید و مابقی آموزش طبق چیزی که بهتون آموزش دادم یاد دادم هست. حالا میخوایم بریم برای بافت مدل. البته یه نکته اینجا من اضافه کنم. ببینید اینی که من الان بافتم، گفتم این قسمت جلوی کار برای سایز 37 تا 40 مناسبه. خب این قسمت مناسبه. این قسمت که برای پاشنه کار هست متفاوته. پس فیلم رو حتما یک بار نگاه کنید آموزش رو، بعد نکاتی که میگم رو بنویسین و به راحتی ببافین. حالا میخوایم بریم اون قسمت طرح رو ببافیم. اینجا رو من ببینید اتصال رو که زدم میشکافم چون میخوام تغییر رنگ بدم، یعنی آخرین پایه بلندم رو به 3 زنجیره که میخوام وصل کنم قلاب رو میارم داخل 3 زنجیره، این نخ رو میکشم میارم به سمت بالا. 2 تا رشته نخی که روی قلاب دارم رو دیگه با این رنگ سفید یکی نمی کنم، میام با رنگ جدید این کار رو انجام میدم. حالا دیگه رنگ بندیش سلیقه‌ایه، میتونید از هر رنگی استفاده کنید. ببینید به این صورت من بافت رو یکی میکنم. حالا نخ جدید رو 2 انگشت میپیچم، این نخ رو میارم به سمت داخل پاپوشم. اینجا بافت ما نگاه کنید به این صورته که ما 2 تا زنجیره برای شروع کار باید بزنیم. حالا اینجا رو دقت کنید، این 3 زنجیره یک پایه حساب میشه. این پایه بلندم که خودش یک پایه هست دیگه. ما این 2 تا رو رها میکنیم میایم اینجا این وسط، یعنی 2 تا پایه رها میشه میایم این وسط یه دونه بافت پایه کوتاه میزنیم به این صورت. حالا 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5. دقت کنید من قلابم رو از کجا وارد کردم. دوباره 2 تا پایه بلند رو رها میکنم میام اینجا این وسط. نگاه کنید 1 2 اینجا یه دونه پایه کوتاه میزنم. حالا 2 تایی 2 تا زنجیره 1 2 از اینجایی که ما اتصال زدیم از پای بلند بعدیش، یعنی اینجا و اینجا رو رها میکنیم میایم این قسمت دقیق وسط پای بلند ها اینجا، یعنی روی پای بلند نباید بافت بزنید، وسطش یه دونه پایه کوتاه میزنیم. یعنی بافت ما به این صورته که ما 2 تا زنجیره داریم
اتصال، 5 تا زنجیره اتصال، 2 تا اتصال، 5 تا اتصال. به همین صورت میبافیم. پایه آخری که میبافیم باید 5 تایی بشه چون شروع کار با 2 تا زنجیره بوده. خب ببینید من این رج رو بافتم. الان 5 تا زنجیرم رو زدم و میام به 2 زنجیره شروع کارم اتصال میدم. دقت کنید میام روی زنجیره اول اتصال میدم که خط اتصال داخل بافتم مشخص نباشه. قلاب رو وارد اولین زنجیره میکنم، نخ رو میکشم میارم به سمت بالا. ببینید به این صورت به هم اتصال میخورن. حالا میخوام رنگ جدیدم رو بیارم توی بافت. رنگ جدید از پشت کار داخل بافتمون هست، همین رنگ سفیده. این رو 2 انگشت میپیچیم و بافتمون رو با این رنگ یکی میکنیم. این نخ رو بکشید که بافت جمع تر بشه. خب ببینید این میشه بافت ما. حالا ما میایم قلاب رو میبریم زیر این یه دونه پایه‌ای که اینجا داریم، نخ میکشیم میاریم به سمت بالا، یه پای بست میزنیم، 3 تا زنجیره 1 2 3، 2 تا پای بلند کنار همین ما میبافیم. 1 2، 2 تا زنجیره 1 2. نگاه کنید ما از رج قبل اینجا 5 تا زنجیره داشتیم، اینجا 2 تا زنجیره میزنیم، مستقیم میایم روی این فضا، یعنی 2 تا زنجیره که از رج قبل داشتیم. قلاب رو این زیر وارد بافت میکنیم، 3 تا پای بلند کنار هم میزنیم، 1 2 3. اینجا من توضیحش رو بدم. یعنی توی این رج قراره که ما روی پایه هایی که به صورت 2 تایی از رج قبل روی بافت داریم 3 تا پای بلند داخلش بزنیم. این 5 تا زنجیره ای که داریم رو به جاش 3 تا زنجیره میزنیم به این صورت. یه نکته اینجا بهتون بگم، حالا ما مثلا خودم رو دارم میگم، مثلا پای من 39 هست، پای یکی از دوستانم 39. حالا پای من یک کمی توپل‌تره، برای اینکه پاپوش اندازه پام بشه به جای 2 زنجیره این قسمت 3 تا زنجیره میزنم. ببینید من دارم تمام نکات ریز رو بهتون میگم، پس حتما اینا رو یادداشت کنید و فیلم رو یک بار ببینید و پاپوش رو شروع کنید ببافید. خب دوباره 2 تا زنجیره میام داخل این فضای 2 تایی که داریم، قلاب رو نکنید این زیر وارد بافت میکنم و 3 تا پایه بلند کنار هم میزنم. این رج به این صورت بافته میشه. خب ما الان به انتهای رج رسیدیم. 2 تا زنجیره میزنیم، 1 2 و میایم به 3 زنجیره کار اتصال میدیم به این صورت. اینجا این رج تکمیل میشه. برای رج بعد ما دوباره تعویض رنگ داریم، ولی بافت ما به این صورته که ما باید از این 3 زنجیره شروع کار و پایه بلند نخ جدید رو بیاریم توی بافت. پس من اول با این نخ این کار رو انجام میدم. ببینید قلاب رو میارم اینجا، نخ رو میکشم میارم به سمت بالا. حالا درشته نخی که روی قلابم هست رو با نخ رنگ دیگه یکی میکنم به این صورت. خب اینجا رو دقت کنید، ما میایم 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 و 5 از همین گلی که اینجا داریم. خب ما بین این 2 تا قلاب رو وارد بافت میکنیم و یه دونه پایه کوتاه به این صورت میبافیم. دوباره 2 تا زنجیره، 1 2. اگر 3 تا زدین باید 3 تا باشه توی تمام رج ها. میایم روی گل بعدی، ما بین این 2 تا پایه بلند قلاب رو وارد بافت میکنم. حالا 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 و 5. حالا ما بین این 2 تا پایه بلند یک پایه کوتاه میزنم. دوباره 2 تا زنجیره و تکرار این قسمت از بافتمون. خب این رج تکمیل شده. ما 2 تا زنجیره میزنیم و میایم به 5 تا زنجیره که از این قسمت داشتیم روی زنجیره اولمون با پایه بست کار رو اتصال بدیم. حالا اینجا ما دوباره تعویض رنگ داریم. خب میایم داخل این فضا، نخ میکشیم میاریم به سمت بالا، دوباره با نخ قبلیمون بافت رو یکی میکنیم. اینجا تکرار رج قبل هست، یک بار من براتون توضیح میدم. یعنی ما
2 تا زنجیره میزنیم که 2 تا زنجیره هامون میفته روی این 5 تا پایه‌ای که داریم، 5 تا زنجیره هایی که داریم. خب اینجا ما الان 5 تا زنجیره داریم دیگه. خب به جاش 2 تا زنجیره میزنم، یه پشت قلاب میدم. اینجا رو میبینیم ما 2 تا رشته نخ داریم. قلاب رو میبریم زیر این 2 تا نخ و به صورت بافت پایه بلند این قسمت رو میبافیم به این صورت. یعنی تکرار این قسمت 3 تا پایه بلند کنار هم با این تفاوت که قلاب باید بره زیر این 2 رشته نخ. 1 2 3. دوباره 2 تا زنجیره، این 5 تا رو رها میکنیم. به جاش اینجا داریم 2 تا زنجیره میزنیم، یه پشت قلاب میدیم، میایم روی گل بعدیمون. اینجا نکنید این 2 تا پایه رو میبینید، قلاب رو از این زیر وارد میکنیم. ما الان 3 تا پایه داریم، این رو نمیبافیم، فقط 2 تای اول رو به این صورت و 3 تا پایه بلند کنار هم میزنیم. این رج به این صورت بافته میشه دیگه. مابقی رج ها هم تکرار هست. خب به انتهای رج که رسیدین، 3 تا پایه بلند داخل این فضا رو بافتین. حالا میاین کار رو به این قسمت اتصال میدین. حالا برای اتصال بهتره که با نخ جدید این کار رو انجام بدین. 2 تا حلقه نخ روی قلاب باشه، بعد با این نخ کار رو یکی کنین. خب اینجا ما دوباره 2 تا زنجیره میزنیم. خب میرسیم به این فضایی که اینجا داریم بین این 2 تا پایه بلند. اینجا قلاب رو وارد بافت میکنیم، یه پایه کوتاه میزنیم، 5 تا زنجیره، 3 4 5. حالا ما بین این 2 تا پایه بلند این فضا یک پایه کوتاه، دوباره 2 تا زنجیره. نکنید گفتم اگه 3 تایی زدین همه باید 3 تایی باشه، که یعنی دقیق میفته روی این 2 زنجیره‌ای که با رنگ سفید بافتیم. میرسیم به این فضا، یه پایه کوتاه، 5 تا زنجیره، ما بین این 2 تا اینجا یه پایه کوتاه. ببینید ما تکرار رج‌های قبل رو داریم میبافیم. به همین صورت تا انتهای رج میبافین. به اینجا که رسیدین باید کار رو اتصال بدین. خب بعد 3 تا زنجیره میزنید از زیر این 2 تا. اینجا 3 تا زنجیره میزنید، 2 تا پایه بلند کنارش میبافین که میشه 3 تا پایه بلند کنار هم. یعنی اینجا روی این 5 تا زنجیره رو ما 2 تا زنجیره میزنیم. دوباره میرسیم به این قسمت. میبینید 1 2 3 تا رشته نخ داریم، کاری به اولی نداریم. قلاب رو میاریم زیر این 2 تا اینجا و 3 تا پایه بلند اینجا میبافیم. این قسمت از بافت یعنی اینجا تکرار همین قسمت هایی هستش که تا اینجا بهتون آموزش دادم. این رو تا این قسمت که این قسمت از پا. خب شما حالا این مانکن پای دیگه، شما تا این قسمت که یعنی رویه پا رو پوشش بده باید ببافین دیگه. حالا این قسمت سایز بندی نداره، چون شما گفتم تا قسمتی که رویه پا رو پوشش بده به این روش میبافین دیگه. حالا برای هر سایزی که میخواین ببافین. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین و زنگوله کنار کانال رو هم فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوها شما اولین نفری باشید که از آموزش ها باخبر میشین. ببینید من این قسمت طرح رو بافتم. برای من از این قسمت جلو که شروع کار بوده بخوام اندازه بزنم تا اینجا 13 سانت شده. حالا ما دیگه باید نخامون رو قیچی کنیم. ببینید اینجا آخرین رجی که من بافتم با رنگ سفید بوده. اتصال رو که زدم نخ رو آزاد میکنم و تا اینجا بافت من به این صورت میشه. خب حالا اینجا ما باید تقسیم بندی کنیم بافت رو و قسمت پاشنه پاپوش رو ببافیم. ببینید ما از این قسمت های بافت گل های به این صورت داریم. 2 تا گل رو جدا میکنیم. این قسمت که ما همیشه اتصال میزدیم رو قسمت کنار کار قرار بدین یا بافت رو به این صورت بچرخونید که این بیفته زیر کار و بافتتون تمیز در بیاد. ببینید ما از این قسمت 2 تا نخ رو 2 تا گل رو معذرت میخوام 2 تا گل رو که دقیق وسط پاپوش باشه باید جدا کنیم. این یک گل ما هست، این یک گل ها به صورت بافت پایه بلند 3 تایی هست. ما از این گل این پایه بلند رو جدا میکنیم، روش یک نشانگر قرار میدیم
از این گل هم اولین پایه بلند رو. حالا از مابقی پایه‌هایی که داریم ما باید دونه بگیریم به صورت بافت پایه بلند و رفت و برگشت ببافیم. ببینید ما الان میخوایم این قسمت از بافت رو ببافیم. حتما پایه ها رو جدا کنید. فرق نمیکنه که برای چه سایزی هست، حتما همین 2 تا پایه باشه. من حتی این پاپوش کوچیک رو هم بافتم 2 تا پایه جدا کردم. حالا نشانگر رو از اینجا خارج کنید، قلاب رو وارد این پایه کنید و نخ رو بیارین داخل بافت. چون بافت پایه بلند هست برای شروع کار ما اینجا 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. ببینید به این قسمت که بافت 2 زنجیره‌ای بوده قلاب رو این زیر میبریم، فقط اولین نخ رو میگیریم و یه دونه پایه بلند میبافیم. ما رچهای قبل که میخواستیم طرح رو ببافیم این نخ و نخ زیرش با هم میبافتیم، ولی توی این رچ چون میخوایم قسمت پاشنه رو جدا کنیم فقط یه دونه بافت میزنیم و همین یه رشته نخ رو میگیریم میبافیم. اینجا بافت گل ما 3 تایی هست، 3 تا پایه بلند. روی هر کدوم از پایه بلندها یه دونه پایه بلند دوباره میبافیم. 1 2 و 3. الان رسیدم به این فضای 2 زنجیره. قلاب رو میارم این زیر. ببینید این نخ شروع کار رو هم من به همین صورت توی بافتم نگه میدارم و میبافمش. رسیدیم به این گل. چون 3 تا پایه بلند هست روی هر کدوم یه دونه بافت پایه بلند. به همین صورت این قسمت ها رو میبافیم تا برسیم به این خونه ای که اینجا نشانگر گذاشتیم روش. ببینید من تا این قسمت که نشانگر هست بافتم. نشانگر رو خارج میکنم، روی این پایه‌ای که نشانگر گذاشته بودیم رو هم باید ببافیم. بافت ما به صورت رفت و برگشت هست. ما رج رفت رو از اینجا شروع کردیم تا این قسمت بافتیم. حالا باید رج برگشت رو ببافیم، یعنی کار رو برگردونیم و روی این پایه ها دوباره ببافیم تا برسیم به شروع رجمون. برای این کار 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. کار رو برمیگردونیم. اینجا رو دقت کنید، نگاه کنید این 3 تا زنجیره مربوط به این پایه بلند هست، یعنی آخرین پایه بلند از رج قبل، اونجایی که ما نشانگر قرار دادیم و بافت زدیم. دیگه ما روی این رو بافت نمیزنیم، یعنی اینجا رو نباید بافت بزنیم. این کار باعث میشه که پاپوش گشاد بشه. میایم روی این پایه از اینجا شروع به بافت پایه بلند میکنیم. شما باید دور تا دور پایه هایی که رج اول بافتین رو بشمارین و توی تمام رج هایی که میخواین برای قسمت پاشنه ببافین و تکرار کنید پایه هاتون باید به یک اندازه باشه. مثلا شما شروع کار یعنی از اینجا بافتین تا اینجا 40 تا پایه دارین. رج دوم و ما بقیه رج ها باید همون 40 تا پایه رو داشته باشین. خب شروع میکنیم روی پایه بلندهای رج قبل از این طرف بافت دوباره بافت پایه بلند میزنیم. ببینید به انتهای رج که رسیدین این 3 زنجیره رج قبل رو هم باید روش بافت بزنید. اینو حواستون باشه که جا نندازین. نخ رو دور قلاب میندازین و نگاه کنید اینجا ما بین 3 زنجیره و پایه بلند اینجا رو بافت بزنید. حتما پایه ها رو بشمارید که با تعداد پایه های رج اول یکسان بشه. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. 2 3. کار رو برمیگردونیم. اینجا رو گفتم دیگه این 3 زنجیره مربوط به این پایه بلند و این خونه هست. این رو دیگه نمیبافیم، میایم از روی این پایه شروع به بافت میکنیم. دقیق مثل رج قبل روی تمام پایه بلند هامون رو بافت پایه بلند میزنیم تا این قسمت اینجا که 3 زنجیره بوده مثل اینجا که آموزش دادم باید روش رو بافت بزنید. این میشه بافت قسمت پنجه پاشنه پاپوشم. حالا اندازه‌گیری رو بهتون بگم. ببینید برای سایز 37 شما این قسمت رو باید 8 رج به صورت رفت و برگشت ببافیم. این قسمت رو. پس برای سایز 37 ما 8 رج میبافیم. برای سایز 38 39 و 40 9 رج میبافیم. از سایز 30 تا 33 ما 5 رج میبافیم. 34 و 35 و 36 یک رج اضافه میشه، یعنی میشه 6 رج. خب حالا برای بچه‌ها نگاه کنید، این حالا پاپوش نوزادی دیگه من بافتم. این رو من نگاه کنید 1 2 3 4 5 رج بافتم. یعنی طوری باید بشه که دیگه پاپوش از این قسمت جلو وقتی داخل پا میذارین تا این قسمت کامل پا رو پوشش بده. این قسمت ها رو میبافیم تا قسمت پشت کار که درز داره و باید وصل بشه رو بهتون آموزش بدم. خب ببینید من قسمت پشت کار رو بافتم. برای سایز گفتم 40 دارم میبافم، 9 رج بافتم. حالا این قسمت پشت نگاه کنید باز هست، ما باید این رو به هم وصل کنیم.
این کنید فرم پاپوش به این صورت. ما این رو به این صورت برمیگردونیم به این حالت. قلاب رو نکنید ما از این قسمت 3 تا زنجیره داریم، وارد زنجیره سوم میکنیم. حالا این نخ رو از داخل این رد میکنیم که اینجا دو قسمت بافت به هم وصل بشن. خب اینجا رو دقت کنید، ببینید به این صورت باید باشه. حالا ما یک پایه از سمت رو به رو میگیریم، یعنی پایه بعدی اینجا قلاب رو زیر این دو رشته نخ میبریم و دقیق از قسمت رو به رو این پایه رو میگیریم و به صورت بافت پایه کوتاه دوتا رو با هم یکی میکنیم. پس یک پایه از قسمت رو به رو، یک پایه از قسمت پشت با بافت پایه کوتاه با هم یکی میشن. این قسمت ها رو به این صورت وصل میکنیم تا درز کار بسته بشه. خب ببینید به این صورت میشه. حالا نخ رو قیچی میکنید، این نخ رو از لابلای این بافتا پنهان میکنید که کارتون تمیز در بیاد. پاپوش رو به این صورت ما برمیگردونیم، از همین قسمت پشت که اتصال دادیم این قسمت ها رو قلاب رو وارد بافت میکنیم. یک رج با رنگ سفید یا رنگی که این قسمت ها رو بافتین از اینجا بافت پایه کوتاه میبافیم که کارمون تمیز بشه و در نهایت هم رج آخر رو میبافیم که بافت پیکوت هستش. اینجا نخ رو میارین داخل بافت، یک زنجیره میزنید. ببینید از این قسمت ها ما باید دونه بگیریم و ببافیم. بافت ما پایه بلند هست، این قسمت ها رو میبینید یا 3 تا زنجیره‌ای هست یا پایه بلند. ما از همینجا 2 تا پایه کوتاه داخل هر پایه میبافیم. 1 2 روی پایه بعدی 1 2. این قسمت ها رو ما به این صورت میبافیم تا برسیم به قسمت جلوی پاپوش. ببینید به این قسمت جلو که رسیدیم ما از اینجا پایه جدا کرده بودیم دیگه، اینا پایه بلندمونه. میم روی پایه بلند هامون یکی دونه بافت پایه کوتاه میبافیم. 2 3 روی فضای 2 زنجیره‌ای فقط یه دونه. دوباره این قسمت از گل چون 3 تا پایه بلند هست روی هر کدوم یه دونه بافت پایه کوتاه. 1 2 3 و این طرف دقیق مثل اینجا پایه میگیریم و به صورت پایه کوتاه میبافیم. خب به انتهای رج که رسیدین اینجا نگاه کنید که شروع رجتون بوده. قلاب رو وارد بافت کنید، نخ بیارید به سمت بالا. 2 رشته نخ روی قلاب هست. حالا با رنگ جدید شروع به بافت میکنیم. اول این دوتا رو ما به این صورت باید با هم یکی کنیم. حالا اینجا شروع میکنیم روی پایه کوتاه هایی که از این قسمت داریم دوباره بافت پایه کوتاه میبافیم. ببینید 3 تا پایه کوتاه میبافیم، بعد بافت پیکوت رو میبافیم. 1 این 2 و این هم 3. برای بافت پیکوت 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. دقت کنید اینجا ما 3 تا پایه کوتاه زده بودیم دیگه. این رشته نخ از بافت پایه کوتاه و پایه زیریش رو میگیریم. حالا با پایه بست این رو یکی میکنیم. این میشه بافت پیکوت. دوباره 3 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3. حالا یه بافت پیکوت. 1 2 3 تا زنجیره میزنیم. ببینید ما روی 3 تا پایه کوتاه داشتیم دیگه، روی پایه سوم و نخ زیریش به این صورت با هم یکی میکنیم و پایه بست میزنیم تا بافت پیکوت شکل بگیره. دور تا دور رو ما به این صورت میبافیم. به انتهای رج که رسیدین آخرین پیکوت رو که زدیم باید نخ رو قیچی کنید و بافت شما تکمیل میشه. حالا نخهای اضافه‌ای که توی بافت دارین رو از لابلای بافتا پنهان کنید که کارتون تمیز در بیاد. این هم آموزشمون که گفتم برای هر سایزی میتونین ببافین. ازتون ممنونم که تا اینجا آموزش با من همراه بودین و حتما این پست رو با دوستانتون به اشتراک بذارین.